خب سلام، وقتتون بخیر. امروز در خدمتتون هستم با یک ریویوی جذاب از یک برندی که تا به حال هیچ ریویوی ازش نداشتیم. برند کرنداش و خودنویس 849 به رنگ نارنجی. چون هیچ ریویوی قبلا از این خودنویس نداشتیم، من اول باید یک کمی در مورد خود برند خدمت شما توضیح بدم. برند کرنداش برمیگرده تأسیسش به سال 1915، پس همطور که میبینید بیشتر از یک قرن در واقع از تأسیس این شرکت میگذره. شرکت کرنداش به خاطر ساختن مدادها، مداد رنگیها و چیزهای بیشتر توی این طیف بسیار بسیار مشهوره و اولین محصولاتش هم در واقع مدادها و مدادهای رنگی خاصی بوده که سالیان سال استفاده می شده و خیلی خیلی طرفدار داره. اسم این شرکت خودش داستان جالب و قشنگی داره که این اسم کرنداش از کجا میاد. قضیه کرنداش این هستش که در زبان ترکی، حالا شاید قدیم، به مداد میگفتن، به جایی که بگن در واقع کلمه برای مداد داشته باشن، از کلمه معادل گرافایت استفاده میکردن که میشده سنگ سیاه یا که بشه همون زغال در واقع، که به ترکی قرداش یا حالا یه ذره در واقع لاتین شدهش میشه کرداش. توی زبان روسی تبدیل شده در واقع به کارانداش. کارتونیستی مال قرن 19 که متولد 1858 مسکو بوده و فرانسوی الاصل بوده که توی مسکو به دنیا اومده، بعداً اسم مستعار خودش رو تبدیل میکنه به کرنداش و به عنوان کرنداش در واقع فعالیت‌هاش رو منتشر میکنه. این اسم بعداً توسط شرکت کرنداش که اسمش اول در واقع متفاوت بوده توی سال 1924 انتخاب میشه به عنوان نام شرکت. همونطور که عرض کردم به این دلیل هم بوده که بیشترین محصولات این شرکت مدادها بودن. کرنداش اولین های زیادی رو توی دنیا ساخته و خصوصا در حوزه مدادها و مدادهای رنگی چیزهای رو خیلی زیادی رو برای اولین بار توی دنیا ساخته و معرفی کرده. یکی از چیزایی که کرنداش برای اولین بار توی دنیا ساخت و معرفی کرد مداد رنگی های واتر کالر بود که در این حال که مداد رنگی بود میتونستین یک کمی در واقع نوکشون رو خیس بکنید و تبدیل میشد به یه چیزی مثل آبرنگ و موضوعات این شکلی که هنرمندا بسیار بسیار دوستش دارن توی دنیا. یا مثلا در واقع فیکس پنسل ها بودن که در واقع همین مدادهایی هستن که اون نوک زغال یا گرافایت رو مثل نوک در واقع توی خودشون میگیرن. یه حالت چنگکی داره که نوک رو نگه میداره و خیلی برای طراحی مناسبه که الان همه برندها تقریبا دارنشون. به تدریج سری های مختلفی رو شروع کرد کرنداش ساختن. یه سری وجود داره توی کرنداش به نام سری اکریدور که از سال 1953 معرفی شد. سری اکریدور سری لوکس در واقع کرنداش هست که هنوزم که هنوز خودنویس ها قلم های اکریدور بسیار معروفه و بسیار گرون قیمته. اومد یه سری دیگه ای رو ساخت به نام سری 849 در سال 1969. این سری رو معرفی کرد که این سری به خاطر اینکه تمام مشخصه هاش مشابه اکریدور بود اما قیمتش رو سطح پایینتری در نظر گرفته بود که عام مردم بتونن ازش استفاده بکنن، تبدیل شد به یکی از کلاسیک ترین محصولات این شرکت و یکی از پرفروش ترین ها که از همون سالها تا الان یکی از پرفروش ترین ها بوده. این محصول به حدی کلاسیک و به حدی پرطرفدار شد بین مردم و کیفیت بالایی داشت و استاندارد خیلی بالایی توش استفاده شده بود که روی تمبرهای پستی سوئیس هم توی سال 2005 چاپ شد به بزرگداشت طراحی کلاسیک سوئیس. به عبارت دیگه سری 849 همطور که میبینید هم اصالت کارنداش و اون طراحی های 6 ضلعی کارنداش رو داره و هم به حدی پرطرف داره که به نوعی جزو طراحی های کلاسیک سوئیس تلقی میشه.
و همونطور که میدونید سوئیس یکی از کشورهاییه که با دقت ترین چیزها رو میسازه و ساعتهای دستساز سوئیسی معروف ترین ها در دنیا هستند و به لحاظ قیمت دقتی که دارند و اینها هیچ کشوری توی دنیا توان رقابت با این دقت رو نداره، حتی کشوری مثل ژاپن. بریم سراغ خودنویس. ببینید خودنویس همونطور که توضیح دادم دقت ساختش، کیفیت مواد استفاده شده و البته رنگ های جذابی که این سری 849 داره که فوق‌العاده زیبا و لذت بخشه، طراحی که از روی همون طراحی های کلاسیک مدادها انگار برداشته شده و سری 849 با همین مدل هم در واقع چیزهای مختلف مثل اتود و خودکار و روان‌نویس و اینها هم داره. خب کرندش اولین خودنویس خودش رو در سال 1970 تولید کرد و به تدریج خودنویس های بسیار بسیار خاص و گرون قیمتی رو ساخت که قیمت های خیلی خیلی بالایی دارن، مثل سری لمن این شرکت که خودنویس های فوق العاده عالی و با کیفیتی میسازه و قیمت هاش فراتر از حتی چیزهایی مثل ویسکونتی و هوموسیپینز و خیلی از خودنویس های گرون و گرون قیمتی هستش که میشناسیم یا حتی گرونتر از مونتبلانک 149 کلاسیک که همه خیلی میشناسنش و خیلی دوستش دارند و این حرف. خودنویس رو ببینیم. خودنویس بدنه که 849 ها کلن بدنهای فلزی آلومینیومی دارند، اما با توجه به اینکه آلومینیوم فلز سبکیه وزنشون بسیار بسیار سبک و بسیار بسیار خوش دسته و این خودنویس 849 هم از این قاعده مستثنا نیست. در مورد ابعاد خودنویس صحبت بکنیم. خودنویس دقیقاً 14 سانتی متر طولش در بسته و دقیقاً ضخامتش 1 سانتی متره. کنار چند تا خودنویس دیگه ببینیمش. لامیه 2000، یک پایلوت کپلس، پایلوت فالکون و یه پایلوت متروپولیتن. همونطور که میبینید طولش از پایلوت متروپولیتن یه ذره کشیده تره، ضخامتش یه مقداری به نظر من کمتره حداقل از بخش ضخیم اون، ولی در مجموع خودنویسی کشیده‌ایه با ابعاد نسبتاً استاندارد، شاید یک کمی باریکتر از چیزی که خیلی از خودنویس ها البته هستند، ولی چیزی که توی ذوق بزنه نیست اکیدن. گیره خودنویس گیره هستش که گیره خیلی خیلی کاربردیه و این گیره در میاد، یعنی با یک کمی فشار این گیره از جاش در میاد و کاملا خارج میشه. یه چیز خیلی بامزه در مورد این خودنویس وجود داره و اونم اینه که لوگو دقیقاً زیر گیره است، یعنی این آرم کرنداش دقیقاً زیر گیره است و گیره هم اینجا در واقع یک زائده ای داره که توش گیر میکنه. اینجوری نیستش که مثل کاوکو از هر طرف دلتون خواست بذاریدش، دقیقاً جاش اینجاست. اما چرا؟ برای خود من یک کمی عجیب بود این موضوع، واقعا یک کمی بهش فکر کردم و چیزی که به نتیجه که بهش رسیدم اینه که به رغم اینکه این طراحی کمی عجیب به نظر میرسه، ولی به نظر میرسه که این طراحی برای کسایی طراحی شده که خیلی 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 حساسن و خیلی اون حس OCD رو دارن و کسایی که خیلی حساس هستن معمولا دوست دارن که هر چیزی در بالاترین حد از تقارن قرار داشته باشه. خب وقتی شما یه لوگویی داشته باشید که یه طرف گیره بیفته و با یه طرفش فرق بکنه، خب این خودش یک ابنورمالیتی انگار ایجاد میکنه و این برای به نظر میرسه که این خودنویس برای کسایی طراحی شده که دیگه خیلی خیلی به همچین چیزایی حساسن. ولی در این حال اگر نخواستین و خواستین لوگو معلوم باشه خیلی راحت اینو در میارید، یعنی به همین دلیل این گیره رو هم ثابت در نظر نگرفتن، پس اینو خیلی راحت درش میارید، میتونید ببینید روش چیزی میشه شبیه کاوکوهای کلاسیک. اما اگر نخواستید این رو دوباره برش میگردونید سر جاش و داشتم خودم اشتباه جا میزدمش به همین سادگی.
و با در آوردن و گذاشتن این گیره هم انقدر این فلزها خوب صیقل داده شدن که من نگران اینکه خط و خشی روی خودنویس بیفته نیستم. دومین موضوعی که توی این خودنویس جلب توجه میکنه اینه که به رغم اینکه بدنه حالت 6 ضلعی داره، حالا این قسمت پایینم نشون بدم چیز خاصی نیست دیگه، فلزی گرد قسمت بالایی حالت لوگویی داره که این لوگو به نظرم خیلی جالب. این لوگو اگه از بالا نگاه بکنید که حالا لوگوی کرنداش خیلی عوض شده، ولی این لوگو به نظر این لوگوی 6 ضلعی انگار یک مقطع در واقع یک مداد هستش و باز اون اصالت مداد در واقع از مداد برگرفته شده کرنداش برمیگرده. خب یه چیز دیگه در مورد در خودنویس جالب و عجیبه. ببینید در خودنویس با کشیدن بازو بسته میشه و خیلی خیلی سکیور هم بسته میشه. اما یه اتفاقی میفته توی خودنویس 8 ضلعی 6 ضلعی یا حالا اونایی که اینجوری یه مقطعی دارن، شما دوست دارید که اینا با هم الاین بشن و خب اگه اینا الاین بذاریدم الاین میموده و اتفاقی نمیفته با تکون دادن، ولی با دست میتونید بچرخونیدش. این در نگاه اول بازم به نظر من یه ایراد اومد، ولی باز یکم بهش فکر کردم به نظرم رسید اینم از یک طراحی هوشمند میاد. به خاطر اینکه من خودنویس‌های این شکلی خب داشتم، یه چند تایی خودنویس‌هایی مثلا روترینگ 600 که کاملا مثل همین 6 ضلعیه، یا مثلا فرض بکنید که هم مدل‌های خیلی خیلی گرونتری مثل واترمن اکسپشن که واترمن اکسپشن 4 ضلعیه در واقع مربعه و اونها همشون کاملا همون سر جای خودشون میرن و چفت میشن. اما یه اتفاقی در موردشون میفته. اتفاقی که در موردشون میفته اینه که بعد از مدت‌های طولانی استفاده کردن شما ممکنه این رو مثلا این خودنویس‌هایی که چند ضلعی هستن رو دربش رو اشتباهی الاین نشده ببندید و فشارش بدید و همین اتفاق باعث میشه که اون مکانیزم درب خراب بشه و من تعداد خیلی زیادی خودنویس از این چند ضلعی ها دیدم که این اتفاق براشون افتاده. این اتفاق برای کرنداش نخواهد افتاد. گرچه من خودم شخصا خیلی طرفدار این که در خودنویس این توی آزاد بچرخه نیستم، ولی این طراحی به نظرم طراحی هوشمندیه. ضمن اینکه حالا برای بعضی که دوست دارن مثلا در حین حالت فیجت واری میدن به وسایلشون و به قولی برای کلمه عبارت فارسی معادلی خیلی شاید نداشته باشه، ولی مثل فیجت ازش استفاده میکنن و بازی میکنن با این وسیله ها موقعی مثلا حرف زدن و نمیدونم فکر کردن و اینها. این حتی یه طراحی جالب و با نمکه به نظرم. نوک خودنویس یک نوک خیلی خاصه، یک نوک خیلی کشیده است که روش دوباره لوگوی 6 ضلعی کرنداش رو میبینیم و سایز رو و خیلی دیگه چیز دیگه ای نمیبینیمش. از پهلو نگاهش بکنیم نوک حالت فلت داره و حالت گرد خیلی از خودنویس ها رو نداره. سکشن خیلی خیلی باریکیه و اگه شما دست بزرگی داشته باشید خیلی نمیتونید ازش خوب استفاده کنید قطعاً به خاطر این باریکی خیلی زیادش. سکشن حدود 1.5 سانت شاید نزدیک 2 سانت. با توجه به این حالت 6 ضلعیه اگه یکمی بخواید عقب تر بگیرید، من این خودنویس رو خیلی این شکلی دوست دارم بگیرم دستم. به نظرم این کنترل خوبی بهش میده، یعنی من خیلی اینجوری نمیگیرم از این جلو، نوکی یه ذره شاید اینطوری عقب‌تر و یه انگشت 60 اینجا. کنترل خیلی خیلی خوبی در یه همچین وضعیتی داره. ولی اگه سکشن باریک اذیتتون میکنه خب اینو باید در نظر داشته باشید. کارتریج کانورتور استاندارد میخوره، خودش کانورتور همراهش نداره، یه فشنگی آبی کرنداش همراهش، البته این فشنگی اون نیست. و پستش هم توضیح بدم. ببینید پست شدنش هم مثل همون قسمت پست شدنش خیلی سکیوره، ولی خیلی بلند میشه، خیلی بلند میشه به نظرم. برای همین من حداقل پست شده ازش استفاده نمیتونم بکنم و فکر نمی کنم این خودنویس خیلی برای پست شدن هم
واقعا طراحی شده باشه. هرچند منظورم طراحی پست شده استفاده کردن. خب به نظرم بریم یه تست نوشتار ازش بگیریم، بیشتر صحبت کنیم. یه تجربه که من دارم اینه که خودنویس های کرنداش، حالا یه 2-3 تایی که من داشتم شاید، با جوهرهای لامی، بالاخص لامی های کریستال خیلی خیلی خوب کار میکنن. برای همینم برای این تست من از در واقع جوهر لامی کریستال بنیتویت استفاده کردم. پس خودنویسمون هست کرنداش. نوکمون هست استیل میدیوم. سایزش به نظر من میدیوم استاندارده، خیلی شکل لامی طبیعی هم هست. خب این شرکت سوئیسیه و به استانداردها توجه ویژه‌ای داره. جوهرمون هست لامی کریستال. اسم رنگمون هم هست بنیتویت که میدونید این جوهریه که توی سری کریستال برای داکیومنت نویسی خیلی معروف هست و استفاده میشه. نوک این خودنویس خیلی استاندارده، خیلی خیلی استاندارده. یه نه خشکه نه خیسه، بسیار بسیار همه چیز در مورد این خودنویس استاندارده. خب طبیعتاً لاین وریشن اصلا نباید از این نوک استیل استفاده انتظار داشته باشیم. توصیه هم نمی کنم. نوک های فلت رو خیلی توصیه نمی کنم که زیاد هم فشار بدید برای همچین چیزی. یه فارسی هم اگه بخوایم تست بکنیم باهاش، برای فارسی هم به نظرم کنترل بسیار خوبی داره. این خودنویس در فست رایتینگ و اینها هیچ مشکلی نداره. در مدت که من ازش استفاده می‌کردم هیچ هارد استارت و موضوعاتی از این دست نداشته. یه نکته کوچیک ها فقط باید مراقبت بکنید، اونم اینه که این نوک هودد یا نقابدار نیست، مثلا پارکر 45 و اینها. نوکایی که اینطوری هستن و حالا کشیدم باشند و اینها، معمولا دستتون که باشه و بخواید بنویسید یه کمی ممکنه زودتر خشک بشن، که ناشی از اینه که هوا به هر حال با این جوهر مدام در حال برخورد هستش. بنابراین اگر حالا بیشتر از مثلا 15 ثانیه دستتون باشه و درش باز باشه، ممکنه که در نوشتن احساس بکنید که اون اول نوشتن یه سکته‌ای داره. این الان چه این سکته‌ای نداشت، من رو کاغذ نکشیدمش. به لحاظ اسموثنس یا روان بودن، من به خودنویس امتیاز 7 از 10 رو میتونم به سادگی بدم، چون خیلی نرم و راحت مینویسه. در این حال خودنویس یک مقدار فیدبک هم داره که این فیدبک به مفهوم اسکرچی بودنش نیست. حس میکنید که دارید مینویسید که من بهش حدود 3 از 10 میدم، شاید کمی بیشتر از 3. این دو تا در کنار هم نشون دهنده اینه که خودنویس در حین روون بودنش کنترل خوبی داره. بنابراین حس میکنید که دارید روی کاغذ یه چیزی مینویسید، یه چیزی شاید مشابه اون چیزی، حالا روونتر ولی مشابه اون چیزی که ممکنه حس بکنید که با مداد دارید مینویسید. خب به نظرم بریم یه جمع‌بندی داشته باشیم در موردش. خب جمع‌بندی داشته باشیم در مورد این خودنویس زیبا و دوست داشتنی. ببینید خودنویس کرنداش 849 قیمتش در اروپا یه چیزی حدود $55
و متاسفانه خودنویس در ایران به شکل شرکتی وارد نمیشه و چون به شکل شرکتی وارد نمیشه بنابراین توی ایران با قیمت خیلی مناسبی شاید نتونید تهیهش بکنید و اگه بخواید بیارید باید هزینه های مختلفی رو بدید که چیزی بیشتر از 2 میلیون و چند صد هزار تومان براتون تموم میشه. اما این خودنویس یک خودنویس با طراحی بسیار بسیار عالی، یه طراحی مدرن داره. بنابراین اگر شما خیلی طرفدار طراحی کلاسیک باشید این خودنویس احتمالاً ممکنه به دلتون نشینه. رنگ هایی که این خودنویس داره، حالا در این حال که رنگ هایی مثل سرمه‌ای و مشکی هم داره، ولی رنگ های بسیار بسیار خاص و زیبا داره. رنگ هایی که این سری 849 داره دقیقاً با رنگ های به نظرم سری جوهرهای کروماتیک این شرکت که با این شیشه ها میشناسیمشون همخونی داره و خیلی خیلی با اون رنگ ها تشابه دارن و این همن. بنابراین میتونید با هم ستشون بکنید. حتی جالبه که کرنداش خیلی به این طراحی شیش زلی علاقه داره. حتی اینو توی شیشه های جوهر این شرکت هم میتونید ببینید و این هم لوگوی در واقع معمولی هستش که روی بیشتر محصولات کرنداش میبینید. این خودنویس طراحی مدرن داره، ساختش فوق‌العاده است، دقت در ساختش بی‌نظیره، نوشتار خیلی خوبی داره به شرطی که یک کمی اون کنترل براتون اهمیت داشته باشه. مثلا حدس میزنم دوستانی که با خودنویس های پلاتینیوم راحتن، با خودنویس های لامی راحتن، خودنویس هایی که یک کمی فیدبک داره، یعنی کنترل نوشتن دارید در این حالی که روون هستند، احتمالا از نوشتن با این خودنویس لذت میبرن. شخصا نوشتار این رو از لامی بهتر میبینم، حداقل با نوک‌های استیل لامی. به نظر من از نوک‌های استیل لامی خیلی خیلی بهتر می‌نویسه. پلاتینیوم از این یه مقداری روونتره در نوشتار، ولی فیدبکشون شاید تقریبا عین همن، یک کمی شاید باز پلاتینیوم کمتر، ولی همون حس و حال در واقع مشابه رو میده. این خودنویس برای دست‌های کوچیک فوق‌العاده است، برای دست‌های متوسط کاملا قابل استفاده است، ولی دست‌های بزرگ خیلی احتمالا نمیپسندنش. برای نوشتن طولانی مدت با توجه به وزنش به نظرم عالیه و مدت‌های طولانی میتونید باش بنویسید و خسته نشید. بخاطر شخصا خوشحال میشدم که اگر این خودنویس با یه دونه کانورتور استاندارد میومد به نظرم خیلی بهتر بود. یعنی پکیجش اگر شامل همچین چیزی بود به نظرم خیلی جالب‌تر بود. اما به هر حال موضوعی نیستش که خیلی اذیت بکنه، خصوصا خودنویس دوستا که معمولا یه عالمه پمپ اضافه دارن. به نظرم برای قیمتی که این خودنویس وجود داره توی رنج قیمتی خودنویس هایی هستش پایین تر از همیسفیر، پایین تر از در واقع شیفرهای معمولی که ما میشناسیم، حتی مثل شیفر 300 مثلا یا در واقع ساگاریس و غیره. اما خب خودنویس جذاب تریه به نظرم از شاید مثلا همیسفیر. حالا قیمت ایرانش رو که اصلا کاری ندارم، ولی در مورد قیمت جهانی داریم صحبت میکنیم. برای به قیمت جهانیش به نظر من حتما میارزه و قیمت مناسبیه براش. من فکر میکنم هولوحوش 2 میلیون تومان برای این خودنویس با توجه به قیمت های الان یه قیمت خوب و مناسبه و توی همچین قیمتی حتما توصیهش میکنم. خب اینم از نقد و بررسی خودنویس کرنداش مدل 849 که اولین ریویوی ما از برند بسیار با کیفیت و با اصالت کرنداش هست. امیدوارم که در انتخاب ها کمکتون بکنه. تا نقد و بررسی دیگه وقتتون بخیر و خدا نگهدار.